دوستان عزیزم، امروز یک مسئله رادیکالی رو میخوایم حل کنیم. یه سری فرض‌هایی رو به ما داده و حکم از ما خواسته. رادیکال x y مساوی است با 3 x رادیکال x به اضافه y رادیکال y مساوی 80. اینها فرض‌هایی هستند که به ما داده شده و x به اضافه y رو از ما خواسته و من مفروضات این مسئله رو در طول برنامه‌ای که داریم حل می‌کنیم مسئله رو در بالای صفحه در یک کادر آبی رنگ دادم که همش جلوی چشامون باشه و ما بدونیم که چه مفروضاتی داریم و چه چیزی رو می‌خوایم. رادیکال x y برابر است با 3 طبق مفروضات مسئله. من اینو به توان 2 میرسونم، طرف اینو میشه x y مساوی 9. بعد رادیکال x رو برابر میگیرم با a برای اینکه راحت باشه کارم و رادیکال y رو میگیرم b. رادیکال x در y میشه مساوی a b مساوی 3. اینو داریم. در قسمت دوم مفروضات ما که x رادیکال x به اضافه y رادیکال y مساوی 80 هست، من میام x ها را میبرم داخل رادیکال، به من میده رادیکال x به اضافه رادیکال y3 مساویه. این در اصل همون 3 بار رادیکال x رو در خودش ضرب کنم میشه و 3 بارم رادیکال y رو در خودش ضرب کنم میشه که هر رادیکال x رو من برابر با a گرفتم و هر رادیکال y گیرم برابر با b گرفتم که در مجموع میشه a3 به اضافه b3 مساوی 80. حالا a3 به اضافه b3 خودش دارای اتحادیه به نام اتحاد مجموع مکعب‌ها که a3 به اضافه b3 a به اضافه b به توان 3 هستش منهای 3 برابر ab در a به اضافه b. در این قسمت من میام و دارم که رادیکال x y یا همون ab من برابر با 3 هستش و من میام اینو جایگزین میکنم. a به اضافه b به توان 3 منهای 3 در 3 که 3ab بود ab را به جای 3 میذارم، یعنی a به اضافه مجموعشون به توان 3 منهای 3 برابر در خود ab که 3 باشه در مجموعشون مساوی 80. این یه معادله به من میده a به اضافه b به توان 3 منهای 9 مجموع ab در منهای 80 مساوی 0. از طرفی میام a به اضافه که b که داخل پرانتز رو برای راحتی کار یه پارامتری براش در نظر میگیرم به نام s و اونو جاگذاری میکنم. در فرمول بالا اگه جاگذاری کنیم میشه s منهای 9s منهای 80 مساوی 0. اینو من وقتی میام تجزیه میکنم یک معادله معمولی s منهای 5 و یه معادله درجه دوم به من میده که میتونه 3 تا ریشه داشته باشه. یک ریشه اصلیش که معلومه s منهای 5 رو من مساوی 0 قرار بدم s میشه مساوی 5. ولی قسمت دومش که معادله درجه دوم هستش من میام دلتا براش میگیرم به 2 منهای 4 آسه و وقتی من دلتاش رو حساب میکنم دلتاش کوچکتر از 0 میشه و وقتی دلتا کوچکتر از 0 بشه این معادله هیچ ریشه حقیقی نداره. پس از نظر من این معادله درجه دوم رو کنار میگذاریم و ریشه این معادله فقط 5 هستش ریشه حقیقیش و s3 منهای 9s منهای 80 رو من دارم مساوی 0. به جای s من 5 رو قرار میدم مقدار به دست اومده شو و میشه 5 به توان 3 منهای 9 ضرب بر 5 منهای 80 مساوی 0 که جواب به من میده 125 منهای 45 منهای 80 مساوی 0. این جواب پس درسته، به من جواب داد. حالا a به اضافه b من که برابر با s بود میشه مساوی 5. یه مفروضات دیگه هم داشتم از ab که ab مساوی 3 بود و x من مساوی a به توان 2 بود و y من b به توان 2.
پس میشه x به اضافه y مساوی هست با a2 به اضافه b2. x به اضافه y مساوی a2 به اضافه b2 خودش اتحاده که اتحاد شماره 1 من منهای 2 برابر جمله اول در جمله دوم. میام اینو جایگذاری میکنم. x به اضافه y که همون حکمیه که از ما میخواد مساوی هست با a2 به اضافه b2 25 a به اضافه b به توان 2 میشه 25 منهای 2 ضرب در 3 و جواب من میشه 19. به این ترتیب x به اضافه y مساوی 19 میشه. این هم حل مسئله ما بود. من در پایان در کامنت ها یک سوال هوش قرار خواهم داد که از شما تقاضا میکنم که حتما کپشن رو بخونید و سوال هوش منو جواب بدید و برای من کامنت کنید. حتما اگر براتون امکان داره و از کانال من و از طرز درس دادن من خوشتون اومده، برای حمایت از من سابسکرایب و دکمه زنگوله و حمایت خودتون رو از من دریغ نکنید. بسیار از شما سپاسگزارم.